سلام های عزیزی، ممنونم از اینکه وقتتون رو به ما در رادیو زمانه دادید. خواهش میکنم، من از شما تشکر میکنم. آقای عزیزی، به عنوان شروع میخوام نظرتون رو درباره جنبش اعتراضی اخیر ایران بدونم. این جنبش رو چطور میبینید و از نظر شما چه تفاوتهایی داره با جنبش های اعتراضی قبلی که در ایران شکل گرفته؟ ببینید، سالها پیش، خیلی سال پیش، یعنی شاید 30 سال پیش مثلا، من داشتم توی نمایشگاه بین‌المللی میرفتم. بعد یه جوونه مثلا 10-15 ساله، نوجوون 10-15 ساله، یه کلاه گذاشته بود سرش. چرا؟ یکی از این مامورای حزب‌اللهی چیز اومد گرفت کلاهشو پرت کرد و توهین بش کرد و اونم بیچاره هیچ حرفی نزد و سرش انداخت پایین رفت. بعد من همون موقع گفتم که اینا تقاص بدی پس میدن، چون دارن یعنی یک حقارتی رو به این جمع تحمیل میکنن، به این جوان ها و نوجوان ها تحمیل میکنن، که این بعدا به صورت یک آتش فشانی روزی در واقع منفجر میشه و سر برمیداره. دیگه به خانم ها که دیگه از همیشه، از فردای انقلاب شروع شد اعتراف کردن و حجاب اجباری و هزار و یک مسئله دیگه که همه میدونن، و اینا تمام انباشته شد و ناگهان بر سر قتل در واقع ژینا امینی یا مهسا امینی این منفجر شد. یعنی یا هر عامل دیگه میتونست اینجوری بشه، ولی عاملش اون شد. و شعاره، و چون در کردستان بود و در کردستان یک شعار قدیمی وجود داره که قبلا در سنندج و اینا و بعد تو ترکیه و جاهای دیگه توی کوبانی استفاده میشد، ژن ژیان آزادی، و اینم شد شعار در واقع مردم برای این خیزش انقلابی اخیر. نقش سینماگران رو توی این اعتراض چطور میبینید؟ تأثیری که سینماگران گذاشتن روی جنبش و متقابلا تأثیری که جنبش داشته بر سینمای ایران و وضعیت خود سینماگران الان؟ ببینید، سینماگرا خوشبختانه این بار خیلی برخورد خوبی کردن. اکثر سینماگران موضع گرفتن. حالا هر کسی به فراخور حالش یک موضعی گرفت، بعضی ها خیلی موضع ضعیفی گرفتن ولی موضع گرفتن، بعضی ها موضع خیلی قوی گرفتن، مثل خانم هنگامه قاضیان که اصلا فکرش آدم نمی کرد که چه موضعی بگیره، یا کتایون ریاهی، یا خانم آبان، یه دفعه یا اسمش یادم رفت، بله درست، و آخرش هم که خانم ترانه علی دوستی. ترانه علی دوستی به خاطر اینی که یک اشعه بین المللی داره، یک تأثیر بین المللی خیلی بزرگی گذاشت، چون ایشون چند تا کار کرد. یکی اینی که آمد توی اینستاگرامش عکس بی‌حجاب خودشو گذاشت، در حالی که یک پلاکارد دستش گرفته بود و به زبان کردی نوشته بود ژن ژیان آزادی، که این دیگه خیلی ناموسی بود. بعدن هم برداشت در واقع در یک منشنی، در یک کامنتی درباره قتل محسن شکاری نوشت که انتقام سختی پیش دارن با این کارشون، که این دیگه باعث شد که بریزن تو خونش رو دستگیرش کنن و یک موج جهانی ایجاد شد. دیگه از رابرت دونیرو هم حتی دیدم امروز دفاع کرده بود، یعنی گفته بود آزاد کنید ترانه علی دوستی. حالا جشنواره‌های مختلف، افراد
مختلف در سراسر جهان، یعنی برای هیچ کس این کار اینقدر گسترده نشده بود، حتی برای محمد رسول الله و جعفر پناهی و مصطفی آل احمد که دستگیر شده بودن هم چنین و هنوز هم در داخل زندان هم چنین موجی را نیفتاد. به این خاطر به نظر من خیلی من راضیم ازشون در واقع. درست. در رابطه با همین صحبتتون، یه روایت هایی هست از ساخته شدن فیلم ها در دو نسخه با حجاب و بی حجاب، یا یه اتفاقات میفته مثل چیزی که برای سریال سقوط افتاد، اظهاراتی که حمید فرخ‌نژاد کرد بعدش و باعث شد که سریال عملا غیرقابل پخش بشه توسط جمهوری اسلامی، یا دستگیر شدن سینماگران همونطور که خودتون اشاره کردید. به نظر شما وضعیت سینمای اجتماعی بعد از این اتفاقات چطور میشه؟ چطور میبینید اوضاع رو؟ ببینید مسئله اینه که کسایی که مثل مهران مدیری و مثل فرخ‌نژاد فیلم‌های امنیتی بازی کردن و در واقع شخصیت‌های مثبت امنیتی بودن، یعنی حالا مهران مدیری اون برنامه دور همیش حرفایی که میزد و گوش به فرمان هم بود دیگه، چون مثلا در یه برنامه دور همی با ناصر ملک مطیع یه برنامه شروع کرده بود که اجازه پخش ندادن بهش، کاش همون موقع خارج شده بود از برنامه، ولی خب بالاخره حالا تصمیم گرفت این کارو بکنه. خب اون برنامه رو دیگه نمیتونن پخش کنن، 50 تا برنامه ضبط شده بود، ولی دیگه دوره همی که خودشون بعد اومدن وقتی که مهران مدیری در واقع نیمه شب رفت از کشور بعد از اینکه حرفایی زد، آمدن کلی پشت سرش حرف زدن، گفتن این قمارباز تو قمار باخته اینجوریه، خب حالا این آقا رو بیارن دوباره اونجا بشینه و نصیحت کنه مردم ها خیلی مضحک میشه. آقای فرخ نژاد هم توی یک فیلم امنیتی نقش یک سردار پاسدار امنیتی که داره تو عراق میجنگه برای اینکه یک دختر کرد نجات بده رو بازی کرده. خب حالا این تضاد داره دیگه، پارادوکسه. ولی مثلا الان یک سریالی داره پخش میشه به نام سازمان مخفی زنان که بد سریالی هم نیست، قابل دیدنه، توی اونجا هم بازی میکنه آقای فرخ نژاد و اتفاقا امشب پخش کردم، یعنی من منتظر بودم ببینم پخش میکنن یا نه، دیدم پخش کردن، یعنی صدا و سیما اجازه پخش داد بهش. ولی این چرا اون فرمانده رو نمیتونن پخش کنن ولی اینا میتونن پخش کنن؟ به خاطر که در این سریال نقش منفی داره آقای فرخ نژاد، نقش منفی رو میتونن پخش کنن ولی نقش مثبت رو نمیتونن پخش کنن و از این جهت صدا و سیما خسارت هنگفتی میخوره. بعد در مورد سوالتون اینه که نه، به نظر من دیگه تموم ماجرا، یعنی دیگه نمیشه به اون شکل و روال قبلی، حتما یه کارایی خواهند کرد چون بالاخره باید برای این بنبستی که الان دارن صرفا با عادی نمایی میخوان، چون جشنواره فجرشون نزدیکه و بسیار بعیده کسی حاضر باشه به این جشنواره فجر شرکت کنه، چه به عنوان شرکت کننده، چه به عنوان داور، چه به عنوان چی برن روی صحنه، بعید میدونم هیچ آدمی این کار رو بکنه. به این خاطر شروع کردن یک سری چیزایی که قبلا ضبط کرده بودن مال بیش از یک ماه پیش، مثل گفتگو با فرهاد توحیدی، گفتگو با همایون اسعدیان، دارن اونا رو پخش میکنن که خودش جای سواله که چرا 40 روز پخش نکردید الان دارید پخش میکنید، تا یه ذره بگن که گفتگو کنیم با هم دیگه و اینا، که گفتگویی هم نمیشه صورت بگیره در این وضعیت. درسته. میخوام درباره اظهارات اخیرتون بپرسم. یه عذرخواهی کردید از مردم بابت همکاری با صدا و سیما و توضیحاتی دادین.
میخوام ببینم که مشکلاتی که خودتون داشتین با صدا و سیما و مشکلاتی که داشتید برای فیلمسازی داخل ایران چطور بود و آیا همین مشکلات منجر شد به اینکه مهاجرت کنید به خارج از ایران، به کانادا و تمام این مسائل برای سینماگران دیگه هم اتفاق افتاده این قضیه. این موج مهاجرت سینماگران رو چطور میبینید؟ ببینید در مورد خودم میگم که واقعا من بعد از اینکه صحبت‌های آقای اسدیان شنیدم که به درستی به آقای جبلی که گفته بود ما شما رو مشهور کردیم، گفته بود که اتفاقا برعکس ما بودیم که به شما اعتبار دادیم و صدا و سیما رو بردیم تو خونه ها، به این فکر افتادم که راست میگه آقای اسدیان، ما بودیم که این کار رو کردیم، ما همه خلاقیت، جوونی، استعدادمون رو گذاشتیم برای اینکه اعتبار بدیم به یک نهادی که اعتبار نداره و بعد اون در سایه همین اعتبار بتونه به تحمیق و کشتار خودش ادامه بده. ولی در مورد خروج من راستش وقتی که سال 88 تصویر ندا آقا سلطان رو دیدم که کف خیابون افتاده و به قتل رسیده، با خودم عهد کردم که دیگه کار نکنم با این، اصلا کلن در اون کشور کار نکنم. و اتفاقا یه وبلاگی داشتم اونجا اون موقع که توش نوشتم، توش علنا نوشتم که کاش هنری بلد بودم، میرفتم یه گوشه دنیا کنار متروی یه سازی میزدم و مردم میامدن با خیال راحت سنتی مینداختن اونجا و روزگارم با اون میگذروندم که شرف داره به این پولی که بخواد از خون دیگران ارتزاق کنم و تا حالا به این عهد خودم بودم دیگه، یعنی آمدم و کارو نکردم. به نظر من باید همه کسایی که تو این سالها اومدن و فعالیت کردن چه در سینما که باعث شدن در جشنواره‌های بزرگ جمهوری اسلامی با خرجای میلیون دلاری که می‌کردن و من خودم هم شاهد بودم که می‌آمدن، مثلا یه مورد شما شاهد بودم توی داکا که اومده بودن، چون کشور فقیری هم هست بنگلادش، و اومدن و خرج کردن و فیلم های خودشون هم جایزه اول و فلان و اینا رو گرفت و رفتن. خلاصه کنم حرفم ها اینی که به نظر من همه که باید میان عذرخواهی کنم، حالا و خوشبختانه چند نفرم اومدن تا به حال عذرخواهی رو انجام بدن. با توجه به اینکه گفتین اشاره کردین که سینما اجتماعی به نظرتون و سینما در ایران یه سینمای مستقل کارش تمامه توی جمهوری اسلامی، فکر میکنین که سینما تا زمانی که جمهوری اسلامی بر سر کار هست آیا میره به مسیر جدیدی؟ امکانش هست که فیلمی ساخته بشه، فیلم اجتماعی و اشاره بشه به اعتراضات مردمی، به نارضایتی ها و خب ریشه اون جمهوری اسلامی هست، و از طرفی میشه فیلم های صادقانه و مستقلی ساخت باز هم تو سینمای ایران، یا تا زمانی که جمهوری اسلامی بر سر کاره سینما تبدیل به یک سینمای تجاری و سفارشی خواهد شد؟ ببینید من سوالتون رو یه ذره بستش میدم، آیا من سوال میکنم آیا اساسا در جمهوری اسلامی به این 40 سال گذشته فیلمی ساخته شده که واقعیت رو منعکس کنه؟ ببینید شما وقتی که مجبور میشید که خانم ها رو در خونه شون، تو آشپزخونه شون، در حالی که خودشون تنهان یا جاهای دیگه خونه شون مثلا شوهرشون هست یا اصلا هیچ کس نیست، با حجاب نشون بدی، اونم حجاب مسخره‌ای که مثلا تو صدا و سیما هست، حالا تو سینما یک کمی شلتر بود، شل حجاب بودن به قول خود این چیزا، خب یعنی یه بخشی از حقیقت رو داری پنهان میکنی. حالا برای این که از این ماجرا به اصطلاح لااقل کوتاه بیان، مثلا آقای کیارستمی سعی میکرد توی فضای بسته اصلا خانواده رو نشون نده، فضای تو فضای بیرون نشون،
خب چند جور میشه، چقدر میشه اینجوری فیلم ساخت؟ یا اینه که بیای مثلا بنا بیاری تو خونه، خونه رو تعمیر کنم که بگی مثلا نامحرم اونجا هست به این خاطر این روسری، که این خودش البته بیان واقعیت نیست، به خاطر اینکه خیلی از خانم‌ها که حالا مسلمان هم هستن، نه اینه که مسلمان نباشن، ولی خب آخه حجاب یه چیزیه که اصولا همه مسلمان هم بهش اعتقاد ندارن. ببین شخصیت پردازی میکنه، یعنی این شخصیت شخصیتی که جلوی کارگری که اومده تو خونش داره کار میکنه حجاب سرش میکنه، خب این شخصیتش یه بعدی میگیره. به این خاطر به نظر من اساسا در جمهوری اسلامی تا کنون فیلم مستقل ساخته نشد، مگر فیلمی که مجوز پخش نداشت نگرفته، مثل فیلم آقای رسولو، مثل فیلم های آقای جعفر پناهی و البته یه تعداد دیگری از کارگردان ها که فیلم ساختن و مجوز پخش نگرفتن، حالا به هر دلیلی. ولی وقتی که آقای جعفر پناهی داره فیلم میسازه، میدونه فیلمش مجوز پخش نمیگیره. یا خانم بنی اعتماد فیلمی ساخت، قصه ها، که از یه قانون استفاده کرد، چند به عنوان چند تا فیلم کوتاه ساخته بود، بعد اینا رو وصل کرد به هم دیگه، که اونم دچار دردسرایی شد سر موقع خودش، حالا صحبت به درازا میکشه. باشه، متشکرم از اینکه با ما مصاحبه کردین و وقتتون بخیر. خیلی متشکرم از شما و امیدوارم که دفعه دیگه در یک ایران آزاد با هم مصاحبه کنیم. حتما. خیلی.